ولادیمیر پوتین در 7 اکتبر سال 1952 میلادی در لنینگراد یا سن پترزبورگ کنونی به دنیا آمد. او کوچکترین فرزند از 3 فرزند ولادیمیر اسپریدونویچ پوتین و ماریا ایوانووا پوتین است. اسپریدون پوتین پدر بزرگ ولادیمیر پوتین، آشپز شخصی ولادیمیر لنین و ژوزف استالین بود. مادر پوتین کارگر کارخانه و پدرش در دهه 1930 میلادی در نیروی دریایی شوروی خدمت کرد و در اوایل جنگ جهانی دوم در گردان تخریب یا NKVD خدمت کرد. بعدها به ارتش عادی منتقل و در سال 1942 میلادی در جنگ به شدت زخمی شد. مادری پوتین توسط اشغالگران آلمانی در منطقه تور در سال 1941 میلادی کشته شده و کاکاهای او در جنگ جهانی دوم در جبهه شرقی ناپدید شدند. در 1 سپتامبر سال 1960 میلادی پوتین شروع به تحصیل در مدرسه باسکوفلین در نزدیکی خانه‌اش کرد. او یکی از معدود دانش آموزانی بود که هنوز عضو سازمان جوانان پیشتاز نشده بود و در سن 12 سالگی شروع به تمرین سامبو و جودو کرد. پوتین آلمانی را در دبیرستان سنت پترزبورگ مطالعه کرده و به آن مسلط شد. پوتین رشته حقوق را در سال 1970 میلادی در دانشگاه دولتی لنینگراد که در آن زمان به نام دانشگاه آندری ژدانوف نامگذاری شده بود ولی اکنون به نام دانشگاه دولتی سنت پترزبورگ نامیده می شود مطالعه کرد و در سال 1975 میلادی از آنجا فارغ التحصیل شد. همزمان با تحصیل در آنجا او ملزم به پیوستن در حزب کمونیست اتحاد جماهیر شوروی شده و در آنجا تا زمان از بین رفتن آن حزب به عنوان یک عضو باقی ماند. بعد از فارغ التحصیل شدن از دانشگاه در سال 1975 میلادی پوتین به سازمان اطلاعات روسیه یا کاگبه پیوست و در 401مین مدرسه کاگبه در اختای لنینگراد آموزش دید. او پس از تعلیم دیدن در آن مدرسه قبل از اینکه به اولین اداره ارشد منتقل شود در اداره ضد اطلاعاتی کار کرد، جایی که خارجیان و مقامات کنسولی را در لنینگراد رصد می‌نمود. در سپتامبر سال 1984 میلادی پوتین به مسکو فرستاده شد تا در مؤسسه پرچم سرخ یوری آندروپوف آموزش ببیند. او از سال 1985 تا سال 1990 میلادی در دورسن آلمان شرقی با یک هویت پوششی به عنوان مترجم خدمت کرد. این دوره از حرفه او غالباً غیر شفاف است. در می سال 1990 میلادی پوتین به عنوان مشاور امور بین الملل برای شهردار لنینگراد به نام آناتولی سابچاک انتخاب شد. او در 28 جنوری سال 1991 میلادی سردسته کمیته روابط خارجه دفتر شهردار شد که مسئول ترویج روابط بین الملل و سرمایه‌گذاری‌های خارجه و سوداگری‌های تجاری بود. طی 1 سال پوتین تحت تحقیقات شورای قانونی شهر به رهبری مارینا سالیل قرار گرفته بود. نتیجه گیری این بود که او قیمتها را پایین‌تر نشان داده و اجازه داده تا صادرات فلزاتی به ارزش 93 میلیون دلار با کمک‌های غذایی خارجی معاوضه شود. کمک‌هایی که هیچگاه دریافت نشدند. با وجود توسعه سرمایه‌گذاران مبنی بر اخراج پوتین، او به عنوان سردمدار کمیته روابط بیرونی تا سال 1996 میلادی باقی ماند. او از سال 1994 تا سال 1996 میلادی چندین موقعیت سیاسی و حکومتی دیگری را در سنت پترزبورگ در اختیار داشت. در مارچ 1994 میلادی پوتین به عنوان اولین نایب رئیس حکومت سنت پترزبورگ گماشته شد. در می سال 1995 میلادی او شاخه حزب سیاسی طرفدار حکومت به نام روسیه خانه ما را سازماندهی کرد. در سال 1995 میلادی او کمپین انتخابات قانونی را برای آن حزب مدیریت کرد و از سال 1995 تا جنوری سال 1997 میلادی رهبر شاخه سنت پترزبورگ آن بود. در 26 مارچ سال 1997 میلادی رئیس جمهور بوریس یلتسین پوتین را به عنوان نایب رئیس کارکنان ریاست جمهوری، پستی که تا می سال 1998 میلادی آن را حفظ کرد، و رئیس هیئت مدیره کنترل اصلی اداره مدیریت اموال ریاست جمهوری گماشته شد.
شخص قبلی که این سمت را بر عهده داشت الکسی کودرین و پس از او نیز نیکولای پاتروشوف بود که هر دو سیاستمداران برجسته آینده و از همراهان پوتین بودند. در 25 می سال 1998 میلادی پوتین به عنوان اولین نایب رئیس کارکنان ریاست جمهوری انتخاب شد. او جانشین ویکتوریا میتینا بود و در 15 ژانویه به عنوان رئیس کمیسیون آماده سازی توافقنامه‌ها، تعیین حدود قدرت مناطق و رئیس مرکز فدرالی که متصل به ریاست جمهوری است انتخاب شد. پس از گماشته شدن پوتین، این کمیسیون هیچ توافقنامه ای را تکمیل نکرد. گرچه طی دوره شاخرای به عنوان رئیس کمیسیون 46 تا از چنین توافقاتی امضا شده بود. پوتین بعدها پس از اینکه رئیس جمهور شد تمام 46 توافق را لغو کرد. در 25 ژانویه سال 1998 میلادی یلتسین پوتین را به عنوان هدایتگر سرویس امنیت فدرال روسیه یا FSB منصوب کرد که اولین سازمان اطلاعاتی و امنیتی فدراسیون روسیه بود که جایگزین آن KGB شد. در 9 اگست سال 1999 میلادی پوتین به عنوان نایب نخست وزیر بعد همان روز به عنوان نخست وزیر حکومت فدراسیون روسیه توسط رئیس جمهور یلتسین گماشته شد. در 16 اگست سران حکومت انتصاب او را به عنوان نخست وزیر با 233 رای موافق تایید کرد. در مقابل 84 رای مخالف و 17 رای ممتنع. بدین ترتیب باعث شد تا در کمتر از 18 ماه نخست وزیر پنجم روسیه شود. همچنین یلتسین اعلام کرد که می‌خواهد پوتین را جانشینش کند و پوتین هم موافقت کرد تا برای ریاست جمهوری اقدام کند. در 31 دسامبر سال 1999 میلادی یلتسین به طور غیرمنتظره استعفا داد و بر اساس قانون اساسی روسیه پوتین رئیس جمهوری فدراسیون روسیه شد. او به محض رئیس جمهور شدن به ملاقاتی از پیش برنامه‌ریزی شده با نیروهای روسی در چچن رفت. مراسم تحلیف پوتین در 7 می سال 2000 میلادی برگزار شد. پوتین وزیر مالیه به نام میخائیل کاسیانوف را به عنوان نخست وزیر برگزید. در 14 مارس سال 2004 میلادی پوتین برای دور دوم برای ریاست جمهوری انتخاب شد و 71% آرا را جذب نمود. پوتین در 3 ژانویه سال 2020 میلادی فرمان اجرایی را امضا کرد تا به طور رسمی اصلاحاتی را در قانون اساسی روسیه انجام دهد که به او اجازه میداد برای 2 دوره 6 ساله دیگر نامزد شود و این اصلاحات در 4 ژانویه سال 2020 اعمال شد. در دوره پوتین از سال 2001 تا سال 2007 اقتصاد روسیه به طور متوسط 7% در سال رشد کرد و تبدیل به 7مین اقتصاد بزرگ دنیا از نظر قدرت خرید شد. تولید ناخالص داخلی روسیه 6 برابر شده و از رتبه 22 جهان به 10 رسید. در سال 2007 تولید ناخالص داخلی روسیه از دوره فدراتیو سوسیالیستی روسیه در سال 1990 بیشتر شد که به معنای غلبه کردن بر پیامدهای ویرانگر بحران مالی سال 1998 میلادی روسیه و رکود پیشتر در دهه 1990 بود. در 8 سال صدارت پوتین صنعت، تجارت، تولیدات و درآمدهای واقعی طبقه متوسط به طور قابل توجه رشد کرد. پوتین به دلیل رشد دادن اقتصاد روسیه ستوده شد ولی مشکل تورم همچنان پابرجا ماند. پوتین یکی از حامیان دیپلماسی جهان دو قطبی با محوریت آمریکا و روسیه است. پوتین مرتباً در مهمترین مراسم کلیسای ارتدوکس روسی در روزهای مقدس شرکت می‌کند. او با پاتریارک‌های کلیسای روسی مثل الکسی ریدگر و کirill یکم کنونی رابطه نزدیک برقرار کرده است. در 28 ژانویه سال 1983 میلادی پوتین با لودمیلا پوتینا ازدواج کرد و با هم در آلمان شرقی از سال میلادی زندگی کردند. آنها دارای 2 دختر به نام‌های ماریا پوتینا متولد 28 اپریل سال 1985 میلادی در لنینگراد و یوکاترینا پوتینا متولد 31 اگست سال 1986 میلادی در دورسن واقع در آلمان شرقی میباشد. در اپریل سال 2008 میلادی موسکوفسکی کورسپوندنت گزارش کرد که پوتین از لودمیلا طلاق گرفته و درگیر ازدواج با صاحب مدال طلایی المپیک به نام آلینا کابوا است که یکی از ژیمناستیکاران ریتمیک سابق و سیاستمداران روسیه است.
ولی این داستان تکذیب شده و روزنامه به مدت کوتاهی پس از آن تعطیل شد. پوتین و لودمیلا با یکدیگر به عنوان زن و شوهر در دل محافل عمومی ظاهر شدند، در حالی که موضوع روابط او با کابووا موضوع گمانه‌زنی ها گشت. در سالهای پس از آن گزارش های غیر مستند متعددی وجود داشت مبنی بر این که پوتین و کابووا چندین فرزند با یکدیگر دارند، گرچه که این گزارش ها رد شدند. در 6 ژانویه سال 2013 میلادی پوتین و لودمیلا اعلام نمودند که ازدواجشان پایان یافته و در 1 اپریل کرملین تایید کرد که طلاق نهایی شده است و در سال 2015 طبق گزارش ها کابووا دختری به دنیا آورد. ادعا شده پوتین پدری اوست و در سال 2019 میلادی طبق گزارش ها کابووا 2 پسر دوقلو از پوتین به دنیا آورده است. پوتین 2 نواسه دارد که در سالهای 2012 و 2017 میلادی به دنیا آمدند. البته قابل ذکر است که برادرزاده پوتین به نام ایگور پوتین رئیس بانک ماستر که در مسکو مستقر بود به چندین رسوایی پولشویی متهم شد. و حالا شما در مورد پوتین نظریات خود را بنویسید.